بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. السلام علیکم شاگردکای نازنین و دوست داشتنیم. امیدوار هستم در هر کجای افغانستان نازنین که هستین جور و صحت و سرحال باشین و درس های ما را به بسیار شوق و علاقه بشنوین و از این استفاده خوب کنین. شاگردکای بسیار خوبم، امروز باز هم با یک موضوع نو خدمت شما حاضر شدیم و امیدوار هستم از درس امروز چیز بیاموزین. دوستکای بسیار خوبم، درس امروز ما و شما مضمون ریاضی صنف سوم، موضوع ما خواندن و نوشتن اعداد از 10,000 الی 100,000 است. درس چهارم کتاب ما و شما است، جلسه هفدهم و استاد شما است استاد فریبا طایب انوری. شاگردکای بسیار خوبم، درس امروز ما از صفحه 16 کتاب شماست که سوال ها را به شکل بر شما ترتیب کردن، اما ما این را کم بزرگتر نوشته کردیم تا شما اینا را خوبتر ببینین و حل کرده بتانید. خب امیدوار هستم که کتابچه و قلمتان هم همراهتان است و سوال ها را با ما یک جای شروع میکنیم و کل ما با هم یک جا حل میکنیم و میبینیم که کدام شاگرد ما خوبتر و بهتر درس خوانده و یاد گرفته. دوستکای نازنین، در سوال چهارمش است، یک عدد را بنویسید که در مرتبه 10,000 های آن 4 و در مرتبه 100 های آن 6 باشد، کدام است؟ خب پس حالا ما شما میاییم این عدد خود را نوشته میکنیم که در مرتبه 10,000 هایش 4 است. شما را قبلا گفتم پیش از اینکه یک عدد نوشته میکنین اگر رقمش براتان سخت است شناختنش چی میکنین؟ مرتبه ها را ارزیابی میکنین، میگیم 1 ها، 10 ها، 100 ها، 1000 ها، 10,000 ها. بار براتان این موضوع را تکرار کردیم که 10,000 های ما دارای 5 مرتبه است. پس آنو گفته در خانه 10,000 ها 4 دیدیم؟ در خانه 10,000 ها 4 موندیم. و در مرتبه 100 هایش چند است؟ 6. 1,000 هایش هیچ نگفت. پس 1,000 ها چی است؟ 0. و خانه 100 هایش از 6. خانه 10 ها را نگفت و خانه 1 ها را. ما قبلا هم بر شما ذکر کرده بودم که هر خانه‌ای که در خواندن گفتن نمیشه یا هر مرتبه‌ای که ما در خواندن ذکر نمی کنیم پس اون مرتبه 0 است. حالا دیدین که خانه 1 ها، 10 ها و 1,000 ها را اینجا یاد نکردیم، در خواندن نگفتیم. پس دیجا چی میمونیم؟ 0 میمونیم. خانه 10,000 ها را 4 موندیم و خانه 100 ها را 6 موندیم. خب حالا کی میتونه بگه که این عدد ما چند خوانده میشه؟ بله، 40,600. دیدین؟ 40,600. از 1,000 و از خانه 10 و 1 ها ذکر نشد. حالا اگر ما خواسته باشیم که ایره در طبقه بندی اعداد نوشته کنیم، آجل با قلم خود یک جدول ترتیب میکنیم. 1 ها، 10 ها، 100 ها، 1,000 ها و یک خانه اضافه تر است چون که 10,000 هاست. پس 4 عدد خانه 10,000 ها میمونیم، 0 عدد خانه 1,000، 6 عدد خانه 100 و یه خانه های ما 0 است. دقت کردیم؟ خب، حالا میبینیم که سوال بعدیش از ما چی خواسته؟ بله، گفته اگر در مرتبه 100,000 های رقم 1 قرار داشته باشد و در دیگر مرتبه های آن مرتبه های طبقه بندی اول و دوم 0 باشد، کدام عدد حاصل میشود؟ خب دقت کردین؟ عدد ما چند رقمی بود؟ 100,000. 1,000، 10,000، 100,000. خب پس ای چی شد؟ پس ای یک مرتبه بالاتر رفت، نه؟ ببینین؟ 1 ها، 10 ها، 100 ها، 1,000 ها، 10,000 ها، 100,000 ها. تا بالا ما شما درباره 10,000 ها گفتین که دارای 5 مرحله بود، 1، 2، 3، 4، 5، اما این دفعه 100,000 است. پس در 100,000 یک مرتبه طبقه در طبقه دوم یک مرتبه بالا میریم. خب پس حالا بیاییم که نشته کنیم. گفته اگر در مرتبه 100,000 ها عدد 1 باشه و دو طبقه کل خانه هایش یا مرتبه هایش 0 باشه، 1، 2، 3، 4، 5، ای کدام عدد است؟ بله میفهمم که همتان با هم یک جا میگین 100,000. وقتی که در دیگه مرتبه هایش عدد نباشه، تنها در خانه 100,000 ها 1 باشه، میگیم 100,000. دقت کردین؟ خب اگر ایره خواسته باشین طبقه بندی کنیم، باز هم به می شکل
یک جدول طبقه بندی رسم میکنیم. یک ها، ده ها، صد ها، هزار ها، ده هزار ها و صد هزار ها. دقت کردین؟ یکی، دو، سه، چار، پنج، شش. پس ایره به خاطر داشته باشین که صد هزار های ما دارای چند مرحله بود؟ شش مرحله. پس در مرحله صد هزار ها نشته می کنیم یک، بقیه خانه هایی را که نخواندیم کلش هم می مانیم صفر و این میشه صد هزار. شما هم حتما در کتابچه‌تان ایره کار کردین و حالا هم ما با هم میریم سوال بعدیش می بینیم. خب گفته عدد، ببینین اینجا یک رقم زیاد است نه؟ وقتی که شما میبینین حتما در قسمت خواندنش مشکل پیدا میکنین، اما اگر طبقه بندی عدد زیاد کار کنین بازو وقت میتونین که نمی رقمه و بسیار سادگی بخوانین. ببینین با ما یک جای شما هم حساب کنین مرتبه ها را، یک ها، ده ها، صد ها، هزار ها، ده هزار ها. خب عدد چند میخوانیم؟ عدد 60704. دیدین خواندنش چه آسان شد؟ را در مرتبه های مربوطه جدول زیر در کتابچه های خودتان بنویسید. پس آل ما شما باز همه ما با هم یک جا چی میکنیم؟ یک جدول طبقه بندی جور میکنیم و یه عدد در جدول نوشته میکنیم. خب یک خط دراز میکشیم، بعد از او ایره و بخش های مساوی تقسیم میکنیم. آن نشته میکنیم یک ها، شما هم با ما یک جای باید این کار را ادامه بتین. ده ها، صد ها، هزار ها، ده هزار ها. دقت کردین؟ یکی، دو، سه، چار، پنج. پس مرتبه های ما باید به اساس عدد ما منظم باشه، یک، دو، سه، چار، پنج. آله در مرتبه ده هزار ها داریم شش. خب دقت کنین، هزار ها داریم صفر، صد ها داریم هفت، ده ها داریم صفر، یک ها داریم چار. آله چنگ میخوانی میره؟ 60704. دقت کردین چقدر ما تانستیم به سادگی عدد خوده که رقمش زیاد بود خواندیم. شاگردکای نازنینم، شما هم اگر زیاد تمرین کنین میتونین عدد به رقمهای زیاده بخوانین و نوشته کنین و همیشه به یاد داشته باشین که هر عدد را که میخوانیم رقمهایش بسیار مهم است. مثلا عدد دو رقمی ما دو مرتبه داره، سه رقمی ما که صد از سه مرتبه داره، چهار رقمی ما که هزار از چهار مرتبه داره، ده هزار ما پنج و صد هزار ما شش مرتبه داره. و امروز میخوایم که یک موضوع را براتان بگویم که اگرچه تعداد رقم ها اینجا بسیار زیاد است، اما در زندگی روزمره شما زیاد با این موضوعات مقابل شدین و شاید بعض اوقات درک نتانستین که این موضوع چی بوده. تمام اعداد شاگردکای نازنینم دو دانه اسم دارن، یک اسم یا نام معمولیشان است و یک نام علمیشان است که در زندگی روزمره و خرید و فروش بازار از نام معمولی اضافه تر استفاده میشه. پس من بخواستم که امی موضوع رو به شما هم یاد بتم تا اگر شما هم در بازار به خرید و فروش رفتین با نامهای معمولی اعداد آشنایی داشته باشین. مثلا شما حتما شنیدین که دونیم هزار. دونیم هزار نام علمیش چیست؟ دونیم هزار یعنی 2500 و دونیم هزار یعنی 10500. دقت کردین؟ نام معمولی ما نیم داریم، مثلا یک و نیم هزار، دو نیم هزار، سی و نیم هزار. این نمی نیم نیم چی است؟ نیم نیمش 500 است. دو نیم هزار یعنی 2500، سی و نیم هزار یعنی 3500. پس شما به یاد داشته باشین وقتی که یک چیز را اگر برتان میگه قیمتش از یک و نیم هزار، یک و نیم هزار یعنی 1500. خب یک لک چند است؟ شما بارها اسم لک شنیدین. لک از نامهای معمولی اعداد است. یک لک یعنی 100000، یک لک یعنی 100000. به همین ترتیب اگر دو لک میشه، سه لک میشه، چهار لک میشه، اونجام تعدادش 200000، 300000، 400000. شما چون شاگردکای لایق درس خوان هستین، پس شما باید از بفهمین که یک لک ما چند هزار است.
نام علمیش از یک لک 100,000، مثلا 9 لک 900,000، ده لک ما خیلی چی میشه؟ خب، حالا که ما از 9 لک خلاشتیم 900,000، پس ده لک ما چند میشه؟ کی میتونه بگویه؟ بله، ده لک ما میشه اسم علمیش 1,000,000. دیدیم؟ به این ترتیب اگر ما پیش بریم 90 لک ما میشه 9,000,000 و 100 لک ما میشه 10,000,000 و وقتی که 100 لک شد بعد از 100 لک هزارها میلیون میشه و 1,000,000,000 میشه و طبقات به شکل بالا رفته میره که انشالله شما در سالهای بعدی اینا رو میخوانین و یاد میگیرین. تنها امروز اگر شما امی 1,500 و 2,000 بشناسین که چند است و خود لک بفهمین که 1 لک چقدر پیسه است و همچنان 9 لک چقدر پیسه است و وقتی که 100 لک شود چقدر میشه؟ 10,000,000. پس در زندگی روزمره و در خرید فروش در بازارها از نام معمولی اعداد زیاد استفاده میشه. شما پریشان نشین که مثلا این چند خواست. اگر شما یکم آشنایی با اینا حاصل کنین، حتما میفهمین که امی نام معمولی امی عدد است که نام اصلیش چیست؟ دخانه هزارها و صد هزارهاست، اما در معمولی 2,500 و 3,500 و 4,500 و به می شکل تا می رسیم به لک که 100,000 ما 1 لک شد. ایره بار بار به عبارتان تکرار می کنم تا شما خوب آشنایی پیدا کنین و بفهمین که نمی نیم چند از 500 است. یعنی لک 1 لک ما 100,000 است و 9 لک ما 900,000 است. اما وقتی که میگیم 100 لک باز میشه 10,000,000. وقتی میگیم 10 لک میشه 1,000,000. خوب دقت کردن شاگردای نازنینم؟ خب امیدوار هستم که درس امروز خوب یاد گرفته باشین و به شوق علاقه دیده باشین و از توجه و حوصله‌مندی شما یک جهان سپاس. ایام به کام شما باد. خداحافظ و نگهدارتان.